بدترین روشی که میتونی یوتیوبت رو رشد بدی، ویو بگیری، سابسکرایب بگیری، این هستش که بری پول بدی به یکی، بگی بیا چنل منو تبلیغ کن و این پول چه به یوتیوب ادز داده بشه یا گوگل ادز که مستقیم چنل رو تبلیغ کنن، یا بدی به فلان یوتیوبر که توی کانالش بگه بیا فلانی رو ساب کنید. در هر دو صورت عملا پولت رو ریختی تو جون. سلام، من محمد کانال تورچه، خیلی خوش اومدید. امروز اومدم باهاتون صحبت کنم و 10 تا روش تبلیغ رایگان چنلتون رو بهتون بگم که بتونه ویو بیاره براتون، سابسکرایب بیاره و لازم نباشید هزینه خیلی هنگفتی بکنید. به کرات این سبک یوتیوبرایی که تبلیغ یه نفر دیگر کردن دیدیم که اون آدم یهو یه ویدیوش جامپ میزنه، بعد از اینکه تبلیغ میکنه یکی دو که 5000 نفر اصلا میان توی ویدیوهاش رو میبینن، سابسکرایب میکنن، ولی به مرور زمان چون اون آدم دومیه، اون کسی که تبلیغش شده رو دوست ندارن و باهاش ارتباطی نگرفتن، به هیچ وجه روی ویدیوهاش کلیک نمیکنن و کامل چنل اون آدم برای همیشه مرده. این خیلی متداوله بین کسایی که تازه میخوان یوتیوب شروع کنن و با یه سری یوتیوبر یه ارتباطی داره و از طریق اون آدم تبلیغ میگیره یا پول میده که تبلیغش کنه. اتفاق خیلی متداولی هستش که چنلش برای همیشه نابود میشه و تصمیم میگیره از اول چنل بزنه. برای همین این سناریو غلطه رو من اول خواستم براتون شفاف کنم که بدونید مشکلش چیه و چرا کانال رشد نمیکنه و بعدم بریم سراغ 10 تا روشی که خیلی راحت‌تر میتونید کانال خودتون رو تبلیغ کنید، یا با روش‌های ارزونتر یا با روش‌هایی که کاملا رایگان باشه. اولین روش که خیلی خوب شما میتونید یه چنل رو بیارید بالا، به خصوص برای بچه‌هایی که گیمرن یا تو حوزه سرگرمی دارن کار میکنن، اسکواد داشتنه. اسکواد داشتن یعنی چی؟ یه دقیقه بریم تو یوتیوب، مثلا من اینجا سرچ میکنم، فرض کنید ماینکرافت چالش. این که سرچ کنیم یه سری چنل مختلف برامون میاد که اینجا دارن چالش های مختلف مثلا ماینکرافت میذارن. اولین روشی که بهتون گفتم میتونید استفاده کنید استفاده از اسکواده. و اون یعنی چی؟ اون به این معنی هستش که من با 3 تا از دوستام یا 3 نفری که هم موضوع منن چنل یوتیوب میزنیم و 4 تا چنل مختلف رو بالا میاریم. تو این 4 تا چنل طبیعتا هر کدوم شانس دیده شدن خودش رو داره که داره مجزا جلو میره. اما یه روش خیلی خوب وجود داره که ما بتونیم بیشتر مخاطب بگیریم. اونم این هستش که مثلا فرض کنید کانال من روزانه 10 تا ایمپرشن داره، کانال علی 15 تا، کانال سعید 40 تا، کانال مرتضی یهو وایرال میشه 10,000 تا ویو میگیره. چون ماها مشترکاً داریم 4 تایی با هم دیگه ویدیو میذاریم، از طرف مرتضی مخاطباش تو چنل منم میان، یهو ویدیوی من جامپ میزنه توی کانال علی میرن، از طرف علی میرن توی کانال سعید و اینجا انگار مخاطبها با هر 4 تای ما ارتباط میگیرن، رشد میکنه. حالا اینو من برای کانال گیمینگ گفتم، ولی اگه شما کانال گیم هم نذارین باز هم میتونید توی این سبکا کار کنید. مثلا شما داری آموزش هوش مصنوعی میدی، میتونید با 4 نفر با هم دیگه همکاری کنید، هم توی اسکریپت پیدا کردن تجربه یوتیوبتون اون چرخی یادگیری براتون سریعتر میشه، هم از طرفی اگه یه نفر تو اون 4 تا دیده بشه بقیه هم سریعتر میان بالا و وقتی بقیه بیان بالا باز کمک میکنم که اون یه نفر بیشتر دیده بشه. انگار یه حالت بردی هستش که با هم دیگه بخواید رشد کنید و تو هر موضوعی میتونید چند نفره با هم رشد کنید و با کمک تبلیغ روی هم دیگه چند برابر شانس دیده شدنتون بالاتر بره. نکته دوم، تکنیکی که شما خیلی خوب میتونید انجام بدید تکنیک کامنت مارکتینگه. مثلا بیاید لازم بریم توی یه کانال جدیدی که الان مانیتایز شده، مثلا کار لول. خب این کانال کاری که انجام میده با استفاده از هوش مصنوعی میاد تجربه یه شغل رو از 0 تا 100 بهتون میگه. مثلا تجربه این که تمام مراحل دکتر شدن توی ایران، از مرحله که شما باید درس بخونی، کنکور قبول شی، بری دانشگاه پزشکی، طرح بری، بعدش مطب تو بزنی، بعد تخصص بگیری، هر مرحله هم درآمدش، چالشاش، مشکلاتش چجوریه. همین کانالی که اینجا دارید میبینید. خب فرض کنید من یه نفر هستم که تو همچین موضوعی دارم کار میکنم. این تکنیک کامنت مارکتینگ ما چی میگه؟ میگه توی کامنت های رقبای شما هم ایده پیشنهادی به شما گفته شده، هم میتونید مخاطب واقعی حوزه خودتو پیدا کنید. چطوری؟ من دارم یه همچین ویدیویی درست میکنم، نیومدم ویدیو تریدر رو بسازم. چرا؟ چون تریدره اومده قبلا تو این چنل گنده تر و قدیمی تر از من ساخته شده و خوبم جواب گرفته. پس میام پایین نگاه میکنم، مثلا یوتیوبر شدن، داروسازی، مثلا بریم پایینتر دوباره یوتیوبر شدن، زندگی تاجر، و همین شکل میبینم این ایده هستش. حالا هر کدوم از اینا رو من ساخته باشم توی کامنت های رقبای من میتونم بهشون پیشنهاد بدم که چنل من رو بیان ببینن
و از این طریق من ویو و تبلیغ رایگان بگیرم، نه نیاز پول خرج کنم، نه نیاز هستش که لینک و ارتباط خیلی گنده‌ای داشته باشم. فقط نکته که وجود داره لینک نفرستید، چون از یه جایی بعد اسپم میشید و روزانه بیشتر از 10 یا 20 تا کامنت هم ریپلای نکنید و جواب ندید، چون باز هم دوباره امکان داره اسپم بشید، هم خود اون مالک چنل ممکنه شما رو بلاک کنه کلا از چنلش. نکته سوم که همیشه توی خیلی از چنل‌ها من پیشنهاد دادم که این کارو میتونید انجام بدید اگه حوصله دارید و وقتشو دارید و به شدت کمک میکنه که سریعتر بخواید مانیتایز بشید، استفاده از چنل دوم شورت ویدیوه. ببینید شورت ویدیو طبیعتا اگه یه دونه منتشر کرده باشید تو یوتیوب، متوجه میشید که از یه جایی به بعد شورت ویدیو شاید 10 تا 100 برابر لانگ ویدیو بازدید بگیره. 10 تا 100 برابر بیشتر یعنی خیلی راحت‌تر براتون مخاطب میاره. ولی مشکلی که داره اینه که خب ما نمیتونیم اولا مدام شورت ویدیو تولید کنیم، دوما فارغ از اینکه نمیتونیم شورت ویدیو تولید کنیم، یه سری از ما کانال لانگ ویدیو داریم و میدونید که خب استراتژی لانگ و شورت از هم دیگه جدا هستش. اینجا چی رو پیشنهاد میدیم؟ اینجا اینو بهشون پیشنهاد میدیم که بیا یه چنل دوم بزن و توی اون چنل اصلا لازم نیست خودت محتوا بسازی، از محتواهای بقیه استفاده کن. اون چنل خیلی خوب میاد بالا. وقتی اومد بالا، چنل اصلی خودت رو موازی با اون چنل زدی، از طریق قسمت هایی که امکان تبلیغ وجود داره کانال خودت رو تو اون کانال شورت ویدیو تبلیغ میکنی. این مثل این میمونه که ما اومدیم یه دونه یوتیوبر ساختیم، یوتیوبر رو گندش کردیم، حالا به اون یوتیوبر به جای که پول بدی تبلیغ کنه، اون یوتیوبر خودش داره رایگان تو رو تبلیغ میکنه. مثلا کانال های رپ یا کانال های موسیقی یا کانال های یوتیوبرها یا خیلی از موضوعاتی که سلبریتی محور فن پیجه، از این تکنیک خیلی استفاده میکنه. مثلا من الان بنویسم شورت ویدیو، خب من نوشتم شورت ویدیو میایم پایین 63 که 200 که 4 میلیون 4 میلیون 800 که، یعنی این موضوع شورت ویدیو جواب میده. پس من اگه یه چنل دارم ریاکت میکنم، چالش میذارم، گیم میذارم، میتونم از کسایی که هم موضوع من هستن یه چنل شورت ویدیو درست کنم. مثلا فرض کنم استریمرم، تازه میخوام بیام یوتیوب، یه چنل میذارم کلا ویدیوهای استریمرها رو تیکای باحالشو میذارم توش، روز 10 تا توش میذارم و اتفاقی که میفته اون چنل امکان داره خیلی سریع رشد کنه. مثلا همین چنل رو بیاریم، مثلا نمیدونم کانال کیه، ولی یه دقیقه بریم توش ببینیم داره چیکار میکنه، یعنی تیکای ویدیوهای معروف اومده گذاشته، بریم تو این چنل 80 کی سابسکرایب 2700 تا ویدیو هم گذاشته. خب نمیده که بسازه طبیعتا. و پاپولارش چقدره؟ 4 میلیون 3 میلیون 3 میلیون. خب شما فکر کن یه همچین چنل داشته باشی، پایینش اسم چنل اصلی تو گذاشتی، یا پایینش لینکش کرده به چنل اصلی، یا هر روش دیگه تو این صفحه هومش که اینجا 80 کی سابسکرایب هست، هر روز یه تبلیغ برای اون چنل گذاشتی. از این 80 کی روزی 1% ببینه، یعنی روزی 800 نفر تقریبا ورودی داره اون چنل و اون چنل به جای اینکه 6 ماه بخواید زحمت بکشید، توی بازی خیلی سریعتر مخاطب هدفمند پیدا کردی. این فاکتور مهم میشه. نکته همونطور که توی نکته‌های قبلی بهتون گفتم، یه سری چارچوب بهتون میگفتم، بهتون توی این نکته شورت ویدیو هم میگفتم لازم نیست ویدیوها رو خودتون بسازید، از ویدیوهای بقیه میشه استفاده کرد. آیا کپی رایت نمیخوره؟ آیا ویدیو مال خودمون باشه درآمد نمیرسه؟ اگه دقت کرده باشید من اصلا اسم درآمد رو نیاوردم برای کانال شورت ویدیو. هدف این چنل درآمدزایی نیست، هدف این چنل کمک کردن به چنل دوم شماست و این چنل چون از ویدیوهای بقیه و عملا دزدی استفاده میشه، امکان داره مانیتایز نشه، یعنی امکان داره که احتمالش خیلی زیاده مانیتایز نشه و ما صرفا برای کمک به چنل اول و ساپورت کردن و تبلیغش داریم میاریمش بالا. و از طرف دیگه اون نکته هم که راجع به کپی رایت بود، چون ویدیوهای بقیه رو به صورت شورت ویدیو دارید استفاده میکنید، معمولا کپی رایت نمیزنن روی شورت ویدیو، ولی خب مانیتایز هم نمیشه. این تو ذهنتون باشه. بریم سراغ نکته بعدی. نکته بعدی که خیلی راحت میتونید شما دوباره تبلیغ کنید چنلتون رو توی موضوعات مختلف، مخاطب گرفتن از گوگله. چطوری؟ مثلا فرض کنید من توی گوگل میخوام سرچ کنم دوره AI رایگان. خب این تایتل منه، میخوام یه آموزش AI سرچ کنم و یه چنل سرچ کنم کلا در مورد آموزش یا هر چیز دیگه ای. میام حوزه خودم رو توی گوگل سرچ میکنم. وقتی توی گوگل سرچ کنم، بسیار نتایج رو من میده که بخشی از این نتایج بر اساس سرچ یوتیوب هستش. مثلا همین دوره رایگان AI سرچ کردم، 2 تا سایت برام آورده، رایای اسکیلز و دانشجویار، 3 تا 4 تا ویدیو یوتیوب آورده که یکیش مال 9 اسفنده، یکیش این قسمت، یکیش این قسمت. هر کدوم دوره هوش مصنوعی رو دارم معرفی میکنم. میام پایین میبینم که people also search for 8 تا موضوع دیگه هم برای من اینجا آورده. حالا اینا به چه دردی میخوره؟ وقتی من سرچ میکنم دوره رایگان AI،
اگه ویدیو اینجا باشه احتمال داره که آدم‌ها روی اون ویدیو رایگان هم کلیک کنن بیان تو. یکی از بهترین تبلیغ‌های شما یا ورودی گرفتنها برای ویو و سابسکرایب شما هم دقیقاً همینجا هستش که اون موضوع خودتون رو توی گوگل لینک کنید که ویدیوتون توی گوگل ساجست بشه و بیا پایینتر این هشتار هم توی تایتل، دیسکریپشن یا موضوعات بعدی استفاده کنید. مثلا من شاید الان یه ویدیو راجع به AI دارم، میام پایینتر سرچ میکنم آموزش هوش مصنوعی با پایتون رایگان، یه ویدیو 1 ساعتی یا 30 دقیقه‌ای درست میکنم، تایتلش همینه، هر کسی اینو سرچ کنه ویدیو من ساجست میشه بهش. 1 2 جزو موضوعات پرپاپولار سرچ گوگل هست. 3 از طریق کپشن نویسی میتونم ورودی اون رو دوباره بیشتر کنم و یه تبلیغ رایگان برای چنل من هست. حالا این برای مثلا AI باشه، میتونه مثلا در مورد گشت و گذار در تهران یا مثلا بهترین کافه های تهران، اینو اگه سرچ کنم دوباره بیام پایین تایتل های پر سرچ تهران اینجا هست. پس من اگه کانال واکفیت می دارم من میتونم دوباره ازش استفاده کنم به این طریق. دو تا مورد بعدی که دوباره خودتون از چنل خودتون میتونید تبلیغ بکنید و ورودی بگیرید از ویدیوهای پاپولارتون هستش و 2 قسمت مختلف میتونید ورودی بگیرید. چه جوری؟ یه اشتباهی که خیلی از بچه‌ها انجام میدن وقتی مثلا یه ویدیوشون 10 که بازدید میخوره اون ویدیو کمک نمیکنه به بقیه ویدیوهاش که بازدید بگیره. علتش این هستش که کانال یوتیوبتون تشبیه میکنن به یک پاساژ یا یک مغازه بزرگ که دهنه‌های مختلف داره. هر کدوم از این دهنه‌ها محصولات خودش رو دارن که اونجا داره اون ویدیو پرزنت میشه. حالا اگه مثلا تو طبقه اول شما مغازه سوم 1000 نفر امروز بیان تو، خب از این 1000 نفر از جلوی مغازه 1 هم رد شدن، از مغازه 2 هم رد شدن، مغازه 19 هم میتونن بیان ببینن، مشکل نداره. ولی اگه شما یه کاری کنید که اینا فقط و فقط بیان اون مغازه رو ببینن و برن بیرون، اینجا ناخودآگاه فروش کل پاساژتون رو آوردید پایین‌تر. چجوری میشه اینو بیشتر کرد؟ با لینک کردن اینا به هم دیگه. یه نمونه رو بهتون نشون بدم. ببینید این ویدیو هستش که الان 18000 تا ویو خورده و بعدش هم حالا کانال با چند تا ویدیو دیگه مانیتایز شده. ولی تقریبا از 16 17 جولای این چنل، این ویدیو آمارش جامپ زد و ویوهاش بیشتر شد. چه تغییری کرد؟ بک بزنیم. 17 جولای اتفاقی که افتاده انتشار این ویدیو بود که بیشترین بازدید این چنله. این ویدیو وایرال میشه توی قسمت کامنتاش و اند اسکرینش اون ویدیویی که ویدیو خوبیه ولی بازدید نخورده و مرتبط با این هست رو ساجست میکنیم. اینطوری از طریق لینک کردن اون مغازه سوم به مغازه 19 هم این ویدیوهای مغازه 19 هم یا فروشش بیشتر میشه. پس شما اگه یه ویدیویی دارید که تو چنلتون داره جواب میگیره، اونو باید دست و پا بزنید وصلش کنید به ویدیوهای دیگه. اند اسکرین و کارت ها و پین کردن کامنت چیزایی که خیلی راحت میتونید ازش استفاده کنید. نکته بعدی که شما تو هر حوزه میتونید ویو خوب بگیرید این هست که به این موضوع فکر کنید که چجوری آدم‌هایی که موضوع من رو نمیشناسن و دغدغه هم ندارن راجع به موضوع من بیان ویدیوی من رو ببینن. یه مثالی که معمولا به بچه‌ها میزنم این هستش که مثلا فرض کنید که یه نفر اگه بیاد در مورد گیتار، یه چنل گیتار داشته باشه، آیا شما میرید ویدیوش رو ببینید؟ معمولا میگن نه اصلا من علاقه ندارم به گیتار زدن. ولی اگه همون آدم که داره گیتار میزنه مثلا توی میدون ولیعصر هم نشسته دست فروشه، به جای گیتار زدن معمولی یا بنویسه آموزش گیتار زدن، بیاد بنویسه توی میدون ولیعصر آهنگ پیکی بلایندرز رو با گیتار زدم و اینجا تایتل اینه، تامنیل مثلا عکس توماس شلبی از اون سریال معروف پیکی بلایندرز و اینجا احتمال داره آدم‌ها کلیک کنن برن توش. درسته؟ اینجا احتمالاً علاقه شما هم بیشتر میشه. ببینید ما هر دو تا این ویدیوها یه موضوع هستش، اون آدم تخصصش گیتار زدنه، ولی تخصص من به عنوان کسی که دارم یوتیوب کار میکنم اینه که نحوه پرزنت شما روی ویو گرفتن شما و بازدید گرفتن شما کاملا مشخص هستش و اگه نتونید اون دایره از افراد که اصلا علاقه به مخاطب شما ندارن، به مخاطب شما شدن رو ندارن یا موضوع شما رو دوست ندارن، علاقه‌مند کنید به خودتون، اولا کانال شما شکست خورده هستش. یه نمونه مثلا تو کانال خودم بهتون نشون بدم. این تامنیل رو ببینید، این تقریبا الان بیشترین بازدید کانال من هستش. و چرا این بیشترین بازدیده؟ چون میخوام این ذهنیت براتون جا بیفته که هرچی من موضوع رو عمیق‌تر کنم یا بهتر و تخصصی‌تر حتی توضیح بدم باعث نمیشه من بیشتر رشد کنم. اتفاقا من اینو همیشه با تحت عنوان استراتژی پوست پیازی میگم. یه پیاز رو در نظر بگیرید، هرچی شما برید جلوتر اون تو برش زدن اون پیاز اشکتون بیشتر در میاد. تو بازدید گرفتن هم همینطوره. عمق اون پیاز هرچی بیشتر بشه، عمق تخصص موضوع شما هرچی بیشتر بشه، بازدید گرفتن شما کمتر میشه. فعالسازی درآمدزایی یوتیوب سطحی ترین و اولین آموزش یوتیوبه. ساخت چنل و
فعالسازی درآمدزایی. بعدش تگ گذاشتن، ویو گرفتن، مانیتایز شدن، درآمد زیاد کردن، RPM، CPM، همه اینا سطح بعدیه. برای همین هستش که آموزش گیتار اولین قدمی نیست که آدما بخوان یاد بگیرن، ولی ویدیو رو وقتی سرگرمیش میکنیم از اون لولی که آدما بخوان عمیق‌تر بشن، یه لول میارمش عقب‌تر، میبینم بازدید من خیلی خیلی بیشتر هم شد. نکته بعدی که شما میتونید خیلی راحت‌تر تبلیغ بگیرید و بازدید بیشتری بخواید بگیرید و رشد کنید، این هستش که سعی کنید یه تیکه‌هایی از ویدیوتون رو توی اینستاگرام به صورت ریلز منتشر کنید و معمولا اینو برای کانال‌های سرگرمی میگم، نه برای کانال‌های آموزشی. معمولا اونقدر جواب نمیده و خود من اگرچه برخلاف این هستم که اینستاگرام کمک میکنه به رشد یوتیوبتون، اینو میگم که مخاطب میتونه براتون بیاره ولی نه اونقدر زیاد که فکر کنید. اگه مثلا من 20 کی مخاطب اینستاگرام دارم، در طول یه روز مثلا چنل یوتیوبم مانیتایز بشه، اصلا اینجوری نیستش. من الان مثلا 400,000 تا مخاطب اینستاگرام دارم، ولی اگه استوری بذارم 2000 نفر 5000 نفر پا میشن میان یوتیوب و اون ویدیو رو میبینن، در حالی که تو بخش زیادش هم شاید حذف کنه و سابسکرایبش حساب نکنه. پس تبلیغ اینستاگرام کمک میکنه ولی خیلی نه. و دو تا نکته تبلیغ رو اگه بخوام آخر این ویدیو بگم که به نظر من جفتش میتونه کمکتون بکنه، اولینش یعنی قبل از آخری استفاده از یک کانال تلگرام هستش که بخواید ویدیوها یا نکات مربوط به چنلتون یا فایل هاتون اونجا بذارید. اگه کانال فیلم و سریال دارید، اگه کانال آموزش دارید، اگه کانال AI که زبان انگلیسیه، واکویتمی، میتونید یه سری اطلاعات تخصصی تر رو به درد بخوره اونجا بذارید. مثلا میام من کانال واکویتمی اگه بزنم، میام منوی رستوران و آدرس دقیق و شماره تماس یا اصلا لینک پیجش رو اونجا میذارم که آدما بتونن اونجا اطلاعات دقیقه رو داشته باشن، به هم دیگه فوروارد کنن و زنگ بزنن. از این طریق یه کانال کافه گردی دارم میذارم که هم بعداً تبلیغ بگیرم، هم آدما بتونه اونجا سیو کنه و بعداً خودم رو تبلیغ کنم دوباره. مثلا کانال فیلم و سریال میتونید فیلم ها رو به صورت بدون سانسور یا با زیرنویس اونجا بذارید و آدما یه لینکی از مجموعه فیلم هایی که حالا توی ژانری که شما دارید کار میکنید اونجا داشته باشه. کانال آموزشی دارید، میتونید فایل های تخصصیتون اونجا بذارید یا هر چیزی که آدم کاربرد داشته باشه براش اونجا داشته باشه، باعث میشه سیو کنه بمونه و ویدیوهای خودتون داخل اون تلگرام بتونید تبلیغ کنید. اگه میخواید از یوتیوب آموزش تخصصی تر بگیرید، از طریق آیدی تلگرام یوتیوبر شاندرلان ادمین میتونید به ما پیام بدید و توی آموزشامون شرکت کنید. یا اگه کانالی دارید که به درآمد رسیدم، از طریق آیدی یوتیوبر شاندرلان ریکوست میتونید اقدام کنید تا درآمدتون از طریق مجموعه یوتیوبرش رو توی ایران نقد کنید. خلاق و پرانرژی باشید. خداحافظ.